به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 36. از چیزهایی که نمی توانید داشته باشید بیزار باشید. نادیده گرفتن آنها بهترین انتقام است. داوری: با تصدیق یک مشکل کوچک به آن موجودیت و اعتبار می دهید. هرچه بیشتر به دشمن توجه کنید او را قوی تر می کنید و هنگامی که شما سعی می کنید آن را اصلاح کنید یک اشتباه کوچک اغلب بدتر و قابل مشاهده تر می شود. گاهی اوقات بهتر است همه چیز را به حال خود رها کنید. اگر چیزی هست که می‌خواهید و در عین حال نمی‌توانید داشته باشید آن را تحقیر کنید. هرچه علاقه کمتری نشان دهید برتر به نظر می‌رسید. سرپیچی از قانون: رهبر شورشیان مکزیکی پانچو ویلا به عنوان رئیس یک باند راهزن شروع به کار کرد، اما پس از وقوع انقلاب در مکزیک در سال 1910 تبدیل به قهرمان مردمی شد. قطارها را سرقت می کرد و پول را به فقرا می داد. حملات متوحرانه ای را رهبری و با فرارهای عاشقانه زنها را مجذوب خود می کرد. بهره برداری های او آمریکایی ها را مجذوب خود کرد. او مردمی از دورانی دیگر به نظر می رسید. بخشی رابین هود و بخشی دیگر دونخان. اما پس از چند سال نبرد تلخ ژنرال کارانزا به عنوان پیروز انقلاب ظاهر شد. ویلا شکست خورده و سربازانش به خانه ایالت شمالی چیهورا بازگشتند. ارتش او کاهش یافت و او دوباره به راهزنی روی آورد و به محبوبیتش لطمه زد. در نهایت شاید از سر ناامیدی شروع به انتقام از ایالات متحده کرد. گرینگون ها آنها را مسئول مشکلات خود می دانست. در مارس 1916 پانچو ویلا به کلمبوس نیومکزیکو حمله کرد. او و دار و دسته‌اش در شهر هجوم آوردند و 17 سرباز و غیر نظامی آمریکایی را کشتند. رئیس جمهور وودرو ویلسون مانند بسیاری از آمریکایی ها ویلا را تحصیل کرده بود، اما اکنون راهزن باید مجازات میشد. مشاوران ویلسون از او خواستند تا نیروهایی را برای تصرف ویلا به مکزیک بفرستد. آنها استدلال کردند برای قدرتی به بزرگی ایالات متحده حمله نکردن به ارتشی که به قلمروی آنها حمله کرده است بدترین نوع سیگنال را ارسال می کند. علاوه بر این آنها ادامه دادند بسیاری از آمریکایی ها ویلسون را به عنوان یک صلح طلب می دیدند، اصلی که عموم مردم به عنوان پاسخی به خشونت در آن تردید داشتند. او باید با دستور استفاده از زور شجاعت و مردانگی خود را ثابت می کرد. فشار بر ویلسون شدید بود و قبل از پایان ماه با تایید دولت کارانزا ارتشی متشکل از 10,000 سرباز را برای تصرف پانچو ویلا فرستاد. این سرمایه گذاری اعزام تنبیهی نام داشت و رهبر آن ژنرال باهوش جان جی پریشینگ بود که چریک ها را در فیلیپین و بومیان آمریکا را در جنوب غربی آمریکا شکست داده بود. مطمئناً پریشینگ می تواند پانچو ویلا را پیدا و بر آن غلبه کند. اعزام تنبیهی به داستانی هیجان انگیز تبدیل شد و خودروهای خبرنگاران آمریکایی به دنبال پریشینگ وارد عمل شدند. آنها نوشتند که این کمپین آزمایشی برای قدرت آمریکا خواهد بود. سربازان آخرین تسلیحات را حمل می نمودند که از طریق رادیو ارتباط برقرار می کردند و با شناسایی از هوا پشتیبانی می شدند. در چند ماه اول نیروها به واحدهای کوچک تقسیم شدند تا مناطق وحشی شمال مکزیک را جستجو کنند. آمریکایی ها برای اطلاعاتی که به دستگیری ویلا منجر شد $50,000 جایزه تعیین کردند، اما مردم مکزیک
رسید که پس از بازگشت ویلا به راهزنی از او ناامید شده بودند، اکنون او را به خاطر رویارویی با این ارتش قدرتمند آمریکایی بت می‌دانستند. آنها شروع به دادن سرنخ‌های دروغین به پرشینگ کردند. ویلا در این دهکده یا در آن مخفیگاه کوهستانی دیده شده بود. هواپیماها اعزام می‌شدند. نیروها به دنبال او می‌دویدند و هیچ کس او را نمی‌دید. به نظر می رسید که راهزن حیله‌گر همیشه یک قدم جلوتر از ارتش آمریکا باشد. تا تابستان همان سال تعداد افراد اعزامی به 123,000 نفر افزایش یافت. آنها از گرمای طاقت فرسا، پشه‌ها و زمین‌های وحشی رنج می بردند. آنها در حومه‌ای که قبلا در آن خشمگین بودند، مردم محلی و دولت مکزیک را خشمگین کردند. در یک لحظه پانچو ویلا در غار کوهستانی پنهان شد تا پس از شلیک گلوله‌ای که در درگیری با ارتش مکزیک به او خورده بود بهبود یابد. او پرشینگ را میدید که نیروهای آمریکایی خسته را به این طرف آن طرف کوهها هدایت می کند و هرگز به هدفشان نزدیکتر نمی شود. در تمام طول زمستان ویلا بازی موش و گربه خود را انجام میداد. آمریکایی ها این ماجرا را به عنوان نوعی مسخره بازی تیزبینانه تلقی کردند. در واقع آنها دوباره شروع به تحسین ویلا کردند و به تدبیر او در فرار از یک نیروی برتر احترام گذاشتند. در ژانویه 1917 ویلسون سرانجام دستور عقب نشینی پرشینگ را صادر کرد. در حالی که سربازان در حال بازگشت به خاک آمریکا بودند، نیروهای شورشی آنها را تعقیب کردند و ارتش ایالات متحده را مجبور به استفاده از هواپیما برای محافظت از جناحین عقب خود کردند. اعزام تنبیهی خودش مجازات می شد. تبدیل به تحقیرآمیزترین نوع عقب نشینی شده بود. تفسیر: وودرو ویلسون اعزام تنبیهی را به عنوان نمایش قدرت سازماندهی کرد. او درسی به پانچو ویلا و در این راه به جهان نشان می‌داد که هیچ کس کوچک یا بزرگ نمی‌تواند به ایالات متحده قدرتمند حمله و از آن فرار کند. اعزام تا چند هفته دیگر تمام و ویلا فراموش می‌شد. اینطور نبود. هرچه این اعزام بیشتر طول می کشید، توجه آن به بیکفایتی آمریکایی ها و زیرکی ویلا بیشتر می شد. به زودی چیزی را که فراموش شد ویلا نبود، بلکه حمله‌ای بود که همه چیز را آغاز کرده بود. از آنجایی که یک مزاحمت جزئی تبدیل به شرمساری بین المللی شد و آمریکایی های خشمگین نیروهای بیشتری را اعزام کردند، عدم تعادل بین اندازه تعقیب کننده و افراد تحت تعقیب که هنوز هم توانستند آزاد بمانند، این ماجرا را تبدیل به یک شوخی کرد. اعزام تنبیهی برعکس کاری را انجام داد که قصد انجامش را داشت. ویلا را نه تنها آزاد، محبوب تر از همیشه کرد. ویلسون چه کار متفاوتی می توانست انجام دهد؟ اما می توانست دولت کارانزا را تحت فشار قرار دهد تا ویلا را برای او بگیرد. از طرف دیگر از آنجایی که بسیاری از مکزیکی ها قبل از شروع اعزام تنبیه از ویلا خسته شده بودند، او می توانست بی سر و صدا با آنها کار کند و حمایت آنها را برای حمله بسیار کوچکتری به منظور دستگیری راهزن جلب کند. او می توانست با پیش بینی حمله بعدی تله ای را در سمت مرز آمریکایی ترتیب دهد یا فعلا این موضوع را نادیده بگیرد و منتظر بماند که مکزیکی ها ویلا را به میل خود از بین ببرند. به یاد داشته باشید شما انتخاب می کنید که اجازه دهید همه چیز شما را آزار دهد. شما به همین راحتی می توانید انتخاب کنید که متوجه مجرم تحریک کننده نشوید و موضوع را بی اهمیت و ناشایست برای علاقه خود بدانید. این حرکت قدرتمند است. چیزی که به آن عکس‌العمل نشان نمی دهید نمی تواند شما را به یک نامزدی بیهوده بکشاند. غرور شما در
کار نیست. بهترین درسی که می توانید به یک پشه تحریک کننده بیاموزید این است که با نادیده گرفتنش آن را به فراموشی بسپارید. اگر نادیده گرفتن آن غیر ممکن است، در واقع پانچو ویلا شهروندان آمریکایی را کشته است. در خفا برای از بین بردن آن توطئه کنید، اما هرگز ناخواسته توجه را به حشره مزاحم جلب نکنید که خود به خود از بین می رود یا می میرد. اگر وقت و انرژی خود را در این گونه گرفتاری ها تلف می کنید، تقصیر خودتان است. یاد بگیرید که با کارت تحقیر بازی کنید و به آنچه در دراز مدت نمی تواند به شما آسیب برساند پشت کنید. همانطور که پانچو ویلا گفت که فقط فکر کنید تلاش برای گرفتن من 130 میلیون دلار برای دولت شما هزینه داشت. من آنها را در کشوری ناهموار و تپه‌ای بردم. گاهی اوقات آنها را تا 50 مایل در یک کشش آب نداشتند. چیزی به جز خورشید و پشه نداشتند و چیزی به دست نیامد. رعایت قانون. در سال 1527 هنری هشتم پادشاه انگلستان تصمیم گرفت که راهی برای خلاص شدن از شر همسرش کاترین آراگون بیابد. کاترین نتوانست پسری به دنیا بیاورد، وارث مردی که تداوم سلسله او را تضمین کند. هنری فکر کرد که دلیل آن را می‌داند. او در کتاب مقدس این قطعه را خوانده بود و اگر مردی زن برادرش را بگیرد، این یک امر است. چیز ناپاک برهنگی برادرش را آشکار کرده است. آنها بدون فرزند خواهند بود. قبل از ازدواج با هنری، کاترین با برادر بزرگترش آرتور ازدواج کرده بود، اما آرتور 5 ماه بعد درگذشت. هنری منتظر زمان مناسبی بود، سپس با بیوه برادرش ازدواج کرد. کاترین دختر پادشاه فردیناند و ملکه ایزابلا اسپانیا بود و هنری با ازدواج با او اتحاد ارزشمندی را زنده نگه داشت. اما اکنون کاترین باید به او اعتماد میداد که ازدواج کوتاه او با آرتور هرگز به پایان نرسیده است. در غیر این صورت هنری رابطه آنها را با محارم و ازدواج آنها را بی‌اعتبار می‌دانست. کاترین اصرار داشت که از طریق ازدواج با آرتور باکره مانده است و پاپ کلمنت هفتم با دادن برکت خود به این اتحادیه از او حمایت کرد، کاری که اگر آن را محارم می‌دانست نمی‌توانست انجام دهد. با این حال پس از سالها ازدواج با هنری، کاترین نتوانست پسری به دنیا بیاورد و در اوایل دهه 1520 وارد یائسگی شده بود. برای پادشاه این فقط یک معنی میتوانست داشته باشد: او درباره باکرگی خود دروغ گفته، وسط آنها محارم و خدا آنها را مجازات کرده بود. دلیل دیگری هم وجود داشت که هنری میخواست از شر کاترین خلاص شود. او عاشق یک زن جوانتر به نام آن بولین شده بود. او نه تنها عاشق او بود، اگر با او هم ازدواج می‌کرد، هنوز هم می‌توانست به داشتن یک پسر قانونی امیدوار باشد. ازدواج با کاترین باید به پایان می‌رسید. با این حال هنری مجبور شد برای این کار به واتیکان مراجعه کند، اما پاپ کلمنت هرگز این ازدواج را لغو نکرد. در تابستان 1527 شایعاتی در سراسر اروپا پخش شدند مبنی بر اینکه هنری در آستانه تلاش برای غیر ممکن است برای لغو ازدواج خود برخلاف میل کلمنت. کاترین هرگز از سلطنت کناره‌گیری نمی‌کرد، چه رسد به اینکه داوطلبانه وارد یک صومعه شود. همانطور که هنری از او خواسته بود، اما هنری استراتژی خاص خود را داشت. او با کاترین در یک تخت نخوابید، زیرا او را زن برادر خود می‌دانست، نه همسر قانونی خود. هنری اصرار داشت که او را پرنسس دواجر ولز، لقب او، به عنوان بیوه آرتور بخواند. سرانجام در سال 1531 او را از دربار بیرون کرد و به قلعه‌ای دور فرستاد. پاپ به او دستور داد که او را به دربار بازگرداند به دلیل درد تکفیر
شدیدترین مجازاتی که یک کاتولیک ممکن است متحمل شود. هنری نه تنها این تهدید را نادیده گرفت، اصرار داشت که ازدواجش با کاترین منحل شده است و در سال 1533 با بولین ازدواج کرد. کلمنت از به رسمیت شناختن ازدواج خودداری کرد، اما هنری اهمیتی نداد. او دیگر اقتدار پاپ را به رسمیت نمی شناخت. به جدایی از کلیسای کاتولیک رومی پرداخت و به جای آن کلیسای انگلستان را با پادشاه به عنوان رئیس کلیسای جدید تأسیس کرد. بنابراین جای تعجب نیست که کلیسای تازه تأسیس انگلستان آن بولین را ملکه برحق انگلستان اعلام کرد. پاپ تمام تهدیدهای موجود را در کتاب امتحان کرد، اما هیچ نتیجه‌ای حاصل نشد. هنری به سادگی او را نادیده گرفت. کلمنت عصبانی شد. هیچ کس تا به حال اینقدر با او تحقیرآمیز رفتار نکرده بود. هنری او را تحقیر کرده بود و او هیچ قدرتی برای توسل نداشت. حتی تکفیر که دائما تهدید می‌کرد و در عین حال هرگز اجرا نمی‌کرد دیگر اهمیتی نداشت. کاترین نیز نیش ویرانگر تحقیر هنری را احساس کرد. او سعی کرد به مقابله بپردازد، اما در توسل به هنری سخنانش در گوش هیچ کس قرار نگرفت. کاترین که از دربار منزوی توسط پادشاه نادیده گرفته و از عصبانیت و ناامیدی دیوانه شده بود، به آرامی بدتر شد و سرانجام در ژانویه 1536 بر اثر تومور سرطانی درگذشت. تفسیر: وقتی به شخصی توجه می کنید، هر دوی شما به نوعی شریک می شوید و هر کدام هنگام با اعمال و عکس‌العمل‌های دیگری پیش می روند. شما در این فرایند ابتکار عمل خود را از دست می دهید. این پویایی همه تمایلات است. با تصدیق افراد دیگر، حتی اگر فقط برای مبارزه با آنها باشد، خود را به روی تأثیر آنها باز می کنید. اگر هنری با کاترین درگیر می شد، خود را گرفتار مشاجرات بی پایانی می دید که عزم او را تضعیف و در نهایت او را فرسوده می کرد. کاترین زنی قوی و سرسخت بود. اگر قصد داشت کلمنت را متقاعد کند که حکم خود را درباره اعتبار ازدواج تغییر دهد یا سعی می‌کرد با او سازش و مذاکره کند، در تاکتیک مورد علاقه کلمنت گرفتار می‌شد. بازی برای زمان، نوید بخش، انعطاف پذیری و به دست آوردن چیزی بود که پاپ‌ها همیشه به دست می‌آوردند: راه آنها. هنری هیچ کدام از اینها را نخواهد داشت. او یک بازی قدرت ویرانگر انجام داد. تحقیر کامل با نادیده گرفتن افراد آنها را از بین میبرید. این باعث ناراحتی و عصبانیت آنها می شود. اما از آنجایی که آنها هیچ معامله‌ای با شما ندارند، هیچ کاری نمی‌توانند انجام دهند. این جنبه توهین‌آمیز قانون است. بازی با کارت تحقیر بسیار قدرتمند است، زیرا به شما امکان می‌دهد شرایط درگیری را تعیین کنید. جنگ بر اساس شرایط شما به راه افتاده است. این حالت نهایی قدرت است. شما پادشاه هستید و آنچه شما را آزار می‌دهد نادیده می‌گیرید. مراقب باشید که این تاکتیک چگونه مردم را خشمگین می‌کند. نیمی از کارهایی که انجام می‌دهید برای جلب توجه شما هستند و وقتی تاکتیک را از آنها دریغ می‌کنید، در ناامیدی فرو می‌روند. همانطور که ادریس شاه در کاروان رویاها میگوید که او را لگد بزنید، او تو را خواهد بخشید. او را چاپلوسی کنید، ممکن است شما را ببیند یا نبیند. او را نادیده بگیرید، او از شما متنفر خواهد شد. نکات کلیدی در قدرت: میل اغلب اثرات متناقضی ایجاد می کند. هرچه بیشتر چیزی را بخواهید و به دنبال آن باشید، بیشتر از شما فرار می کند. هرچه بیشتر
علاقه نشان دهید، هدف مد نظرتان را بیشتر دفع می کنید. این بدان دلیل است که علاقه شما بیش از حد قوی است. باعث می شود افراد بی دست و پا و حتی ترسناک شوند. میل غیر قابل کنترل شما را ضعیف، نالایق و رغبت انگیز جلوه می دهد. شما باید به آنچه می خواهید پشت کنید. تحقیر خود را نشان دهید. این همان پاسخ قدرتمندی است که اهداف شما را دیوانه می کند. آنها با میل خودشان پاسخ خواهند داد که صرفاً این است که روی شما تأثیر می گذارد. می خواهند شما را تصاحب کنند یا به شما آسیب بزنند. اگر آنها می‌خواهند که شما را تصاحب کنند، اولین مرحله اغواگری را با موفقیت پشت سر گذاشته اید. اگر آنها می‌خواهند به شما صدمه بزنند، آنها را ناآرام و وادار کرده اید که طبق قوانین شما بازی کنند. قوانین 8 و 39 را درباره تومه گذاشتن افراد به عمل ببینید. تأخیر از اختیارات پادشاه است. به جایی که چشمانش میچرخد، آنچه تصمیم میگیرد ببینید. چیزی است که واقعیت دارد. آنچه را نادیده میگیرد و پشت میکند به اندازه مرده است. این سلاح شاه لویی 14 بود. اگر او شما را دوست نداشت، طوری رفتار می کرد که انگار شما آنجا نیستید و برتری خود را با قطع پویایی تعامل حفظ می کرد. این قدرتی است که وقتی کارت تحقیر را بازی می کنید به مردم نشان می دهید که می توانید بدون آنها کار کنید. اگر انتخاب نادیده گرفتن قدرت شما را افزایش می دهد، نتیجه این است که رویکرد مخالف، تعهد و مشارکت اغلب شما را ضعیف می کند. با توجه به بیش از حد به دشمنی ضعیف، شما دشمن بزرگتر به نظر می رسد. زمانی که آتن برای فتح جزیره سیسیل در سال 415 قبل از میلاد اقدام کرد، قدرتی غول‌پیکر به جزیره کوچکی حمله می کرد. با این حال، با درگیر کردن آتن در یک درگیری طولانی مدت، سیراکوس، مهمترین دولت شهر سیسیل، توانست از نظر قامت و اعتماد به نفس رشد کند. سرانجام با شکست دادن آتن خود را برای قرنهای آینده مشهور کرد. در زمانهای اخیر رئیس جمهور جان اف کندی اشتباه مشابهی را در نگرش خود به فیدل کاسترو کوبا مرتکب شد. تهاجم ناموفق او به خلیج خوک‌ها در سال 1961 کاسترو را تبدیل به یک قهرمان بین الملل کرد. خطر دوم: اگر موفق شوید عامل تحریک کننده را از بین ببرید یا فقط آن را زخمی کنید، برای طرف ضعیفتر همدردی ایجاد می کنید، مانند منتقدان فرانکلین دی. اما حملات آنها با افکار عمومی که رئیس جمهور را در تلاش برای پایان دادن به رکود بزرگ می دانستند هیچ انطباق نداشت. مخالفان او فکر می کردند نمونه ای دارند که نشان می دهد او چقدر ضایع شده است. سگش فالا که او به آن توجه می کرد، منتقدان از او انتقام کردند. پول مالیات دهندگان را برای سگ خرج کرد، در حالی که بسیاری از آمریکایی ها هنوز در فقر بودند. اما روزولت پاسخی داشت. منتقدانش چگونه جرأت می کنند به سگ کوچولوی بی‌دفاع حمله کنند؟ سخنرانی او در دفاع از فلا یکی از محبوب ترین سخنرانی هایی بود که تا به حال انجام داد. در این مورد طرف ضعیف درگیر سگ رئیس جمهور بود و حمله نتیجه معکوس داشت. در دراز مدت رئیس جمهور بیشتر همدردی می کرد، زیرا بسیاری از مردم طبیعتاً طرف سگ زیردست خواهند بود. درست همانطور که مردم آمریکا با پانچو ویلای حیله‌گر بیشتر همدردی کردند. این وسوسه انگیز است که بخواهیم اشتباهات خود را اصلاح کنیم، اما هرچه بیشتر تلاش کنیم اغلب آنها را بدتر می کنیم.
گاهی اوقات تنها گذاشتن آنها سیاسی تر است. در سال 1971 زمانی که نیویورک تایمز اسناد پنتاگون را منتشر کرد، گروهی از اسناد دولتی درباره تاریخچه دخالت ایالات متحده در هند و چین هنری کیسینجر به آتشفشان فوران کردند. او که از آسیب پذیری دولت نیکسون در برابر این نوع نشست مخرب خشمگین بود، توصیه هایی کرد که در نهایت به تشکیل گروهی به نام لوله‌کش‌ها منجر شد تا نشت‌ها را مسدود کنند. این واحدی بود که بعداً به دفاتر حزب دموکرات در هتل واترگیت نفوذ کرد و زنجیره حوادثی را که به سقوط نیکسون منجر شد آغاز نمود. در واقع انتشار اسناد پنتاگون تعهدی جدی برای دولت نبود، اما واکنش کیسینجر آن را تبدیل به موضوعی بزرگ کرد. او در تلاش برای رفع یک مشکل دیگری ایجاد کرد. پانورایی‌ها برای امنیت و در نهایت برای دولت بسیار مخربتر بود. اگر او اسناد پنتاگون را نادیده می گرفت، رسوایی که آنها ایجاد کرده بودند از بین می رفت. به جای اینکه ناخواسته توجه خود را روی یک مشکل متمرکز کنید و با انتشار عمومی نگرانی و اضطرابی که برای شما ایجاد می کند آن را بدتر جلوه دهید، اغلب عاقلانه تر است که نقش یک اشرافخوار تحقیر کننده را بازی کنید، نه اینکه وجود مشکل را تصدیق نمایید. راه‌های مختلفی برای اجرای این استراتژی وجود دارند. ابتدا رویکرد انگور ترش وجود دارد. اگر چیزی وجود دارد که می‌خواهید و در عین حال متوجه می‌شوید که نمی‌توانید داشته باشید، بدترین کاری که می‌توانید انجام دهید این است که با شکایت از آن توجه خود را به ناامیدی خود جلب کنید. یک تاکتیک بی نهایت قدرتمند این است که طوری رفتار کنید که انگار از ابتدا واقعا به شما علاقه نداشته است. هنگامی که حامیان جورج ساند نویسنده او را به عنوان اولین عضو زن آکادمی فرانسه در سال 1861 نامزد کردند، ساند به سرعت متوجه شد که آکادمی هرگز او را نمیپذیرد. با این حال او به جای ناله کردن ادعا کرد که علاقه‌ای به تعلق داشتن به این گروه از کیسه های بادی فرسوده بیش از حد ارزش گذاری شده و غیر قابل لمس ندارد. تحقیر او پاسخ کاملی بود. اگر خشم خود را از طردش نشان میداد، بیانگر این بود که چقدر برایش اهمیت دارد. در عوض او آکادمی را با باشگاهی از پیرمردها نامید و چرا باید از اینکه مجبور نیست وقت خود را با آنها سپری کند عصبانی یا ناامید باشد. گاهی اوقات گریه کردن انگور ترش به عنوان بازتابی از افراد ضعیف دیده می شود. در واقع این تاکتیک قدرتمندان است. ثانیاً هنگامی که توسط یک فرد فرودست مورد حمله قرار می گیرید، توجه افراد را با روشن کردن اینکه حمله ثبت نشده است منحرف کنید. به دور نگاه کنید یا به آرامی پاسخ و نشان دهید که این حمله برایتان مهم نیست. به طور مشابه زمانی که خودتان مرتکب اشتباهی شدید، بهترین پاسخ این است که با سهل‌انگاری نسبت به اشتباه خود کمتر مرتکب شوید. امپراتور ژاپن گوساین، یکی از شاگردان بزرگ مراسم چای، صاحب یک کاسه چای عتیقه گرانبها بود که همه درباریان به آن حسادت می‌کردند. روزی یک مهمان، دایاناگون، از او پرسید که آیا می‌تواند کاسه چای را در نور حمل نماید تا آن را دقیق‌تر بررسی کند. کاسه به ندرت از میز خارج می‌شد، اما امپراتور روحیه خوبی داشت و او رضایت داد. وقتی دایانگون کاسه را به نرده ایوان می برد و آن را به سمت نور بالا می گرفت، از داستانش لیز خورد و روی صخره‌ای در باغ پایین افتاد و خرد شد. امپراتور عصبانی بود. دایانگون با تعظیم عمیق گفت در واقع دست و پا چلفتی ترین کار
من بود که اجازه دادم به این شکل بیفته، اما واقعا آسیب زیادی وارد نشده. این کاسه چای بسیار قدیمیه و نمیشه گفت که چقدر بیشتر دوام می آورد، اما به هر حال کاربرد عمومی نداره. برای همین من فکر می کنم که خوشبختانه شکسته شده. این پاسخ غافلگیر کننده تأثیر فوری داشت. امپراتور آرام شد. دایانگون بیش از حد عذرخواهی نکرد، بلکه با رفتاری تحقیرآمیز با اشتباه خود ارزش و قدرت خود را نشان داد. امپراتور باید با بی‌تفاوتی اشرافی مشابهی پاسخ میداد. عصبانیت او باعث شده بود که او را پست و کوچک جلوه دهد، تصویری که دایانگون قادر به دستکاری آن بود. از جمله این تاکتیک ها ممکن است نتیجه معکوس داشته باشند. بی‌تفاوتی شما می تواند شما را سنگدل جلوه دهد، اما با یک استاد اگر سریع و بدون هیاهو زیاد عمل کنید می تواند تاثیر زیادی داشته باشد. از پاسخ عصبانی او عبور می کنید. در وقت و انرژی او که با فکر کردن بر سر آن را تلف می کند صرفه جویی می کنید و این فرصت را به او می دهید که فقدان کوچک بودن خود را به طور عمومی نشان دهد. اگر وقتی گرفتار اشتباه یا فریب شدیم بهانه‌جویی و انکار کنیم، آبها را به هم میزنیم و اوضاع را بدتر میکنیم، اغلب عاقلانه تر است که چیزها را برعکس بازی کنید. پیترو آنتریو، نویسنده دوره رنسانس، اغلب به نسب اشرافی خود میبالید که البته داستانی تخیلی بود، زیرا در واقع او پسر یک کفاش بود. هنگامی که دشمن او سرانجام حقیقت شرم‌آور را فاش کرد، اخبار به سرعت منتشر شدند و به زودی تمام ونیز، جایی که او در آن زمان زندگی می‌کرد، از دروغ‌های آرتنیو به وحشت افتاد. اگر سعی می‌کرد از خود دفاع کند فقط خودش را به پایین می‌کشید. پاسخ او استادانه بود. آرتنیو اعلام کرد که واقعاً پسر یک کفاش است، اما این فقط عظمت او را ثابت کرد، زیرا او از پایین ترین طبقه جامعه به اوج خود رسیده بود. از آن پس او هرگز به دروغ قبلی خود اشاره نکرد و در عوض موضع جدید خود را درباره اصل و نسب خود در بوق و کرنا کرد. به یاد داشته باشید که پاسخهای قدرتمند به اهمال کردن ناراحتی‌های کوچک و عصبانیت‌ها تحقیر است. هرگز نشان ندهید که چیزی شما را تحت تاثیر قرار داده است یا اینکه توهین شده اید. این فقط نشان می‌دهد که مشکلی را تصدیق کرده اید. تحقیر غذایی می باشد که بهتر است سرد و بدون عاطفه سرو شود. تصویر زخم کوچک و در عین حال دردناک و آزاردهنده است. همه داروها را امتحان و شکایت می کنید و آن را می خراشید، می چینی. پزشکان فقط آن را بدتر و زخم ریز را تبدیل به ماده سنگین می کنند. اگر زخم را به حال خود رها می کردید، اجازه می دادید زمان آن را التیام بخشد و خود را از نگرانی رها کنید. قدرت، بدانید که چگونه با ورق تحقیر بازی کنید. این سیاسی ترین نوع انتقام است، زیرا بسیاری از آنها وجود دارند که اگر مخالفان برجسته توجیهی به آنها نمی کردند، ما باید چیزی نمی دانستیم. هیچ انتقامی مانند فراموشی نیست، زیرا این انتقام مدفن افراد لایق در خاک نیستی خود است. تغییر روی کرد. باید کارت تحقیر را با دقت و ظرافت بازی کنید. بسیاری از مشکلات کوچک خود به خود ناپدید می شوند. اگر آنها را رها کنید، برخی رشد می کنند و چرک می شوند، مگر اینکه به آنها توجه کنید. به فردی با قد پایین توجه نکنید و دفعه بعد که نگاه کردید به یک رقیب جدی تبدیل شده و تحقیر شما او را انتقامجو نیز کرده است. شاهزادگان بزرگ ایتالیایی رنسانس تصمیم گرفتند که سزار بورجیا را در آغاز کارش به عنوان یک ژنرال جوان در ارتش پدرش پاپ الکساندر ششم نادیده بگیرند.
وقتی آنها توجه کردند خیلی دیر شده بود. توله اکنون یک شیر بود که تکه های ایتالیا را می‌بلعید. بنابراین اغلب در حالی که شما به صورت عمومی تحقیر می‌کنید باید به صورت خصوصی مراقب مشکل باشید، وضعیت آن را زیر نظر بگیرید و از برطرف شدن آن اطمینان حاصل کنید. اجازه ندهید که تبدیل به یک سلول سرطانی شود. مهارت حس کردن مشکلات را در زمانی که هنوز کوچک هستند و مراقبت از آنها قبل از حل شدن توسعه دهید. بیاموزید که بین موارد بالقوه فاجعه آمیز و خفیف آزاردهنده تمایز قائل شوید. مزاحمتی که بی سر و صدا به خودی خود از بین می رود. با این حال در هر دو مورد هرگز چشم خود را به طور کامل از آن بردارید. تا زمانی که زنده است می تواند دود کند و به زندگی جرقه بزند. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.